مادر، نامت که می آید گلویم می سوزد و اشکهایم راه نفس را می بندند. مدت هاست که دستانت را نبوسیده ام، مدت هاست که صدایت لالایی شبهایم نیست. شبها وقتی همه در خوابند پنجره را باز می کنم و آسمان نگاه می کنم و با باد حرف می زنم. می گویم صدایم را به مادرم برسان، می گویم بگو دلتنگشم، بگو نفس کشیدن بدون او مثل ایستادن در طوفان است. مادر، نبودنت دیوارهای خانه را سرد کرده، دستهایم در خلأ نبودنت یخ میزند. هر صبح با یاد تو بیدار می شوم، روحم را جمع می کنم، می نویسم، می خوانم، می جنگم تا روزی که برگردم، تا روزی که دوباره سرت را در آغوش بگیرم و بگویم مادر، این همه سال دلتنگی تنها به عشق تو گذشت. مادر، هر کجا که هستی بدان قلبم هر شب به سوی تو پرواز می کند و تو را صدا می زند.